خب دوستان، همونطور که داریم مشاهده میکنین ماشین رفیقم پنچر شده و دنیا خانم دکتر سلام مجدد خدمت شما دوستان عزیز. داوودی کورنگه، ولی ما 160 کیلومتر با اصفهان فاصله داریم. من که خودم هم نمیدونم چجوری بله رو گفتم، ولی از اول مادر من مریض. همونطور که داریم مشاهده میکنین ماشین رفیقم پنچر شده و این که در حال پنچرجویی هستیم و تعویض لاستیک. خواستیم با ماشین خودمون بریم مدرسه، چه ماشین خود من بازم دوباره خراب شد و آمپر و آب چسبون بالا، واقعا داره اذیتم میکنه. اینم آشی که خریدم واسه معلم. دوش قایب کردی ها؟ دنیا خانم دکتر دنیا چه خبر؟ دوستان حالا اومدیم داخل تعمیرگاه ماشین رو چک کنیم و فردا هم بریم دوباره شهر کو ببینیم جریان از قراره. یعنی واقعا دیگه خستم کرده. از یه ور نمیتونم بفروشمش، از یه ورم دیگه نمیتونم بیشتر از این هزینه کنم روش. باشه و هیچ گونه مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشه. تازه ماشین رو تمیز کردم و انشالله دیگه مشکلی نداشته باشه. اومدم داخل سلمانی تا این رو سوید و کوتاه کنم و فردا هم برم داخل شهر رو کارهای بیمه ماشین انجام بدم. حالا تیم محبوبم یعنی پرسپولیس بازی داره، امیدوارم که امروز هم ببره. وجودش امروز ملوان قرار گرفته. مسئول اگه رو به جلوی خودش رو شروع کرد یه بازیکن در مقابل داره. نه زیدتر بود داره مسئولیت هم زینه داره. حساب کنه نوت تنگیدیش چرا؟ ما حساب کنم یه نوت نداریم دامش. ما شاید یه 4-5 6 خون ماره. مهدی تک پاره.
و یه پرتاب رو گرفت. نه بزنم چی؟ سعید صادقی میخواد بزنه. من جانشینه. تمرکز خودشون رو کاملا مشخصه که توی دقایق از دست دادن. حالا اونو فرصت دیگه، ضربه دیگه توی دروازه به لرزه در اومد، اما بفرم عزیز. قربونت علی جان. عزیز قربونت من. سرمایه تازه نفس تو محوطه جریمه و کنترل میکنن. 76 79 بابا دستتون در نکنه. بخش عزیزم بخش. خدا حافظ. حالا هزینه کلش شده $140، یعنی $2. ماشینا بالاخره تعمیر شد. دوستان شاید باور نکنیم اینقدر مشغله کاری زیاد داشتم امروز. چه وقت نکردم نهار بخورم و الان که ساعت 8 شبه تازه میخوام نهارم رو بخورم. نهار چند قیمت این غذا بوده باشه $1 میشه. دریا وسطش مال رو بیرید. وای خدا. دوستان از اون زد که فردا میخوام برم شهر کرد. گفتم حالا مقدار میوه با خودم آماده کنم با خودم ببرم. اونم تازه خریدم، یعنی تازه نه خیلی وقت بود خریدم ولی خب ازش استفاده نکردم. و این که میخوام در مورد یه چیز مهمی باهاتون حرف بزنم. بعد از اینکه کارامو انجام دادم حتما در بخش پرسش و پاسخ
مسئله میپردازم. این هم میوه‌هایی که آماده کردم و واقعا خوشمزه است. یه مقدارشو خوردم. سلام مجدد خدمت شما دوستان عزیز. قبل از هر چیزی باید ازتون معذرت میخوام که دیروز نتونستم ویدیوی آپلود کنم، چون حالا مشکلاتی به وجود اومد که نمیتونم اونا رو بازگو کنم و شما عزیزان رو ناراحت کنم. و از اینکه این ویدیو هم کیفیت مطلوبی رو نداره و محتوای خوبی نداره ازتون معذرت میخوام. به سوالات شما دوستان عزیز پاسخ بدم و اینکه چند نفری از من سوال پرسیدن که درباره طلاق گرفتن و ازدواج کردن در منطقه اشایری واسه ما توضیح بده، که حتما این کارو میکنم و در پایان ویدیو میگم. خب سوالات شما رو یادداشت کردم. من اون سوالات رو بیارم. سلام امران، خواهرت چند فرزند دارد و چند سال دارد؟ چند سال دارد؟ خب خواهرم 4 سال از من بزرگتره و 3 تا پسر داره و 2 تا دختر. سلام داداش، آیا غذا از حقوق شما خریداری شده یا از بودجه دولتی؟ خب غذای صبحونه که واسه دانش آموزان خریداری کردم از درآمد خودم بوده و سرانه مدرسه جوابگوی این نیست که واسه دانش آموزان صبحونه تهیه کنه. بعضی از سوالات رو واقعا متوجه نشدم و هر چه قد تلاش کردم که اونا رو به صورت صحیح ترجمه کنم نشد. از آنجایی که من فهمیدم زنان در اسلام موهای خود را می‌پوشانند تا به هیچ وجه مردان را وسوسه نکنند. چگونه یک دختر چند ساله از کلاس اول مردان را وسوسه می‌کند؟ چگونه؟
دوستان عزیز، بینندگان عزیز، من قبل از اینکه به این سوال پاسخ بدم، خودم شخصا مخالف حجاب اجباری هستم و حدود 45 سال پیش داخل ایران حجاب اجباری نبود. هرچند که دین رسمی ایران اون موقع هم اسلام بود. حالا این سالو که پرسیدین، مدرسه سعی میکنه که دانش آموزان رو آماده کنه که بعدا وارد استماع بشن و قوانین کشور رو رعایت کنن از سنین کودکی. به خاطر همین اونها ملزم هستن که روسری بپوشن و موهای خودشون رو پنهون کنن. دوست عزیزی نوشته برای رفتن به ایران کارت اعتباری با کشورهای دیگر فرق دارد؟ بله، واسه سفر کردن به کشور ایران باید پول نقد یا ارز دیجیتال داخل کیف پولتون داشته باشید. آیا افسانه از هیولاها و غیره در سرزمین‌های وحشی دارید؟ من دوست دارم چند داستان از اسطوره‌ها و افسانه‌های ایران بشنوم. اگر مایل باشین در ویدیوی فردا داستان کوروش بزرگ رو واسهتون توضیح بدم، از زمان تولد تا زمانی که فوت میکنه. داستان بسیار جالبی داره و بهتون قول میدم پشیمون نمیشید. آیا میوه و سبزیجات زیادی میخورید؟ آیا در محل شما رشد میکنند یا برای شما آورده میشوند؟ همونطور که قبلا گفتم، کشور ایران وسعت زیادی داره و دارای آب و هوای گوناگونی در سایر استانهاش هست. مثلا آب و هوای شمال کشور نسبت به جنوب کشور تفاوت زیادی داره و از این لحاظ میتونیم در طول سال میوه‌های تازه‌ای داشته باشیم و اکثر میوه‌هایی که وارد این شهرستان میشن از استان همزوار، یعنی استان اصفهان، آورده میشن. سوابق زندگی شما چگونه نگهداری می شود؟ آیا شناسنامه شما با نام هر کسی که ازدواج می کنید و همه فرزندانتان را نشان می دهد؟ بله، داخل شناسنامه مشخصات همسر و فرزندانمون داخلش ثبت میشه و به غیر از شناسنامه داخل ثبت احوال که یک ارگان رسمی دولتی هستش اونجا هم ثبت میشه. در یک فیلم مستند دیدم که وقتی دختران 15 ساله میشوند با پدرشان ازدواج میکنند. آیا این حقیقت دارد؟ خیر، این دروغ محض و 1% هم حقیقت نداره. زبان محلی آنها و همان زبان شما صحبت نمی کنن. فکر کنم ویدیوی قبلی رو گفته. نه، اونا به زبان ما صحبت نمی کنن و داخل شمال کشور هستن. در مورد پوشش خانم ها صحبت کنید. چرا در هر منطقه لباس های متفاوت می پوشند؟ ایران دارای قوم های مختلفی هستش: لور، کرد، ترک، بلوچ، ترکمن، عرب و غیره، که هر کدوم از اونها دارای فرهنگ و لباس های مخصوص خودشون هستن و زبانشون نسبت به زبانهای دیگر فرق داره و ما از طریق زبان فارسی میتونیم با هم دیگه ارتباط داشته باشیم. و از لباس محلی لوری زنان البته
حدود چند روز پیش ثبت ملی شد. سلام امران، آیا قبول دارید که نفوذ غرب و فناوری‌هایی مانند اینترنت رفتار جوانان را در ایران دگرگون کرده است؟ من احساس می‌کنم که سنت‌ها و آداب و رسوم آنها در حال فراموش شدن است و پیشرفت نفوذ غرب با سرعتی سریع پیش می‌رود. حالا فناوری مثل اینترنت و فضای مجازی هم خوبی‌های خودش رو داره و هم بدیهای خودش رو. ولی حرف شما کاملا درسته و داریم نسل جوان از اون فرهنگ و رسم و رسوم گذشته و اصیل خودمون در این فاصله میگیریم و حتی طرز حرف زدنمون مثل گذشته نیست و بیشتر از کلمات کشورهای دیگه مثل انگلیس استفاده میکنیم. دوستان، در مورد سوال که پرسیدین درباره ازدواج بین اشایر که واسه همتون فکر کنم سوال پیش اومده، هم از چندین نفر سوال پرسیدم و همین که در اینترنت به این موضوع پرداختم و سرچ کردم تا اطلاعات مناسبی جمع‌آوری کنم. حالا اطلاعات رو واسه شما دوستان عزیز میخونم. ازدواج در میان لور، طوایف ایل بختیاری و بویر احمدی به شکل‌های مختلفی وجود داشته است. پسر همیشه گفته پدر را اطاعت می‌کرد و دختر با کسی ازدواج می‌کرد که پدر می‌پسندید و ازدواج او بدون توافق پدر امکان نداشت. گرچه پسران در بیشتر موارد و دختران در همه موارد نقشی در انتخاب همسر نداشتند. یعنی امکان این وجود داشته که پسران همسر آیندهشون رو خودشون انتخاب کنن، ولی دخترها در هیچ موردی حق انتخابش برای خودشون رو نداشتن. ولی به دلیل نفوذ و تسلط آداب و رسوم بر رفتارهای آنان به ندرت طلاق یا جدایی اتفاق می افتاد. البته در حال حاضر این رسومات کم شده است. خب دلیلش هم خاطر این که اشایر نسبت به گذشته کمتر شدن و داخل شهر یا روستاها دارن زندگی میکنن. در این قسمت چند نوع ازدواج رو واسه شما دوستان عزیز میخونم که امیدوارم واسه تون جالب باشه. ازدواج فامیلی. بختیاری ها و بویر احمدی ها به ازدواج فامیلی به علت مزیت هایی که داشت بیشتر از سایر ازدواج ها اقبال نشان دادند. جوانان بختیاری خود را ملزم به ازدواج با دختران فامیل می دانستند و کمتر کسی به فکر انتخاب زن از طوایف دیگر بود، زیرا این عمل توهین به فامیل و وابستگان به حساب می آمد. مثلا اینجور فکر می کردن که حتما دختر ما ایرادی داره، نقصی داره که اون پسر رفته از غریبه از یه طایفه دیگه زن انتخاب کرده و یک نوع بی احترامی حساب می شد. بختیاری ها از همان ابتدا ازدواج فامیلی را ترجیح می دادند و درباره ازدواج با غریبه این ضرب المثل را به کار می بردند. شیء غریبی سخته، یعنی ازدواج با غریبه سخته و نمیتونیم با یک فرد غریبه ازدواج کنیم. یه نوع دیگه از ازدواج نافبرونه. در میان مردم ایل بختیاری و بویر احمدی رسم بوده است که هرگاه دختر و پسری در زمانی نزدیک
به هم متولد می شدند، اولیای این اطفال در همان زمان تولد بند ناف نوزاد دختر را به نام پسری که او نیز تازه به دنیا آمده است یا کمی از او بزرگتر بود می بریدند. پسر و دختر بعدها که بزرگ می شدند باید با هم ازدواج می کردند. حالا یه نوع ازدواج هم هست که قبلا هم بهتون گفتم و یک پیرمرد در این باره مصاحبه کردیم و اطلاعات کافی هم بهمون داد. ازدواج خونبس همانند دیگر طوایف اقوام در بین بختیاری ها و بویر احمدیان نیز درگیری هایی رخ میداد که گاهی بسیار شدید بوده و منجر به کشته شدن افراد نیز می‌گردید. این کشته شدن سبب کینه بیشتر شده و خانواده مقتول برای انتقام گرفتن اقدام به قتل یکی از نزدیکان قاتل کرده و این قضیه برای مدت طولانی ادامه می‌یافت. برای جلوگیری از تداوم این کار بزرگان طوایف دیگر جمع شده و سران دو طایفه را که اختلاف داشتن با هم آشتی می‌دادند. برای تحکیم حالت صلح معمولاً دختر فرد قاتل با یکی از بستگان نزدیک او را به عقد پسر مقتول در می‌آوردند تا قاعده فیصله یابد. به این جهت به این نوع ازدواج خونبست می‌گفتند. این دختر در زندگی خود همیشه مورد آزار خانواده شوهرش قرار داشت و از کمترین حقوق معمول نیز بی بهره بود. حالا بعضی از خانواده ها واقعا اینطور نبودن و اون دختر رو مثل دختر خودشون دوست داشتن و احترام میذاشتن که این بستگی به خانواده ها داشت. پس از پذیرش خونبس از جانب طرفین نامه‌ای هم نوشته میشد که دو طرف آن را تایید می‌کردند. حالا این نوع ازدواج که گفتم خونبس، چند خانومی رو میشناسم در سایر کانال های اشاری که با همین نوع ازدواج با شوهر خودشون ازدواج کردن. ازدواج گاه به گاه. گاهی اوقات دو پسر از دو خانواده با خواهر یکدیگر ازدواج می‌کردند. به این گونه ازدواج‌ها گاه به گاه می‌گفتند، چه مشکلات کمتری داشت و کمتر اتفاق می‌افتاد که بین چنین خانواده‌هایی برخورد جدی روی دهد. این ازدواج در حقیقت نوعی داد و ستد بود، زیرا از بار سنگین شیربها و برخی از مخارج که عامل آن چیزی جز سختگیری خانواده عروس نبود کاسته میشد. حالا اشکالی که این نوع ازدواج داشت این بود که اگر در یک خانواده اون یکی از زوجین با هم تفاهم نداشتن و منجر به طلاق شد، خانواده دیگر اون زوج دیگر رو مجبور می‌کردن که اونها هم طلاق بگیرن، که از این جهت واقعا کار درستی نبود و هنوز همین اتفاقات در جوامع اشاعری مخصوصا بختیاری میفته. حالا چند تا ازدواج دیگه هم هستش که اونا زیاد رایج نیستن و این نوع ازدواج ها به ندرت اتفاق میفتن. امیدوارم که از این بخش لذت برده باشین و دوباره هم ازتون معذرت میخوام به خاطر محتوای بی‌کیفیت یا کم کیفیتی که تولید کردم و پوزش میخوام. امیدوارم هر کجای جهان هستین، داخل هر کشوری زندگی میکنید، یک زندگی شاد، موفق و پیروزی رو داشته باشین.
دوستتون دارم و خدا نگهدار. آقای مولایی، در مورد ازدواج ایله بختیاریمون خیلی شنیدیم. شما نحوه آشنایی با حاج خانم بفرمایید، چطور آشنا شدید با حاج خانم، چطور ازدواج کردید اصلا؟ ما حاج خانم اصلا فامیلم بوده، قریبی نبوده. اصلا بعدم ما خیلی هستن که او زمان که ما ازدواج کردیم اصلا باور کو همه دو رو نمیدیدیم. اصلا زمانی که من میرفتم خونشون اصلا او قام میشد از دست ما. چه جالب واقعا. تا الان یه چیز اصلا بختیاری طوری بود، مثلا ما طوری نبود که دست همه دور بگیریم بریم تو خیابون او بگه مثلا من تو رو میخوام، منم تو رو میخوام، با هم حرف بزنیم و اینا. شب بعضی موقعا که من میرفتم مثلا خونشون، او میرفت سازم خونه دوش اونجا نزدیک همسایه‌شون بود، میرفت خونه دوش تا شب که ما میخوابیدیم. بعد از اونجا میمد، خدا رحمت کنه مادرش، تو کمر مادرش میخوابید که من اصلا نبینمش. صبح هم که ما از خواب بلند میشدیم و از دست ما فرار میکرد میرفت. بعدم ما زمانی که ازدواج میکردیم اصلا ارزون ترین مثلا چی بود؟ مثلا من 30,000 تومان میاری خانمم بود. در چی هنوزم 30,000 تومنه؟ 30,000 تومان. مثلا در چی هم زیادم سختگیری به هم نمی کردیم که ما باید تو مثلا نمیدونم چقدر 500 تا سکه بزنی، نمیدونم چی بدی یا اله بلی، طوری دیگه نبود. ما ازدواج موتور بود. در حال حاضرم که دیگه سکه شد 500 تا، ما بزرگان قرارداد نوشتن، گفت آقا ما 114 تا، ولی الان خدا را شکر 100 شده با 75 تا. خیلی هم هستن که واگذار میکنن و خدا را شکر کمترین طلاق هم حتی در آستان چهارمحال بختیاری هست. الان شما چند سال ازدواج کردید؟ من حدوداً 40 سال ازدواج کردم. محصول این ازدواج چند پسر و دختر؟ من خدا را شکر 3 تا پسر دارم، 3 تا مهندسن، یه دخترم دارم، دخترم مهندسه، دختره که الان اینجا بود. به قول چی 4 تا هم خدا را ساده در مدرسه تحصیل کردن و خیلی هم پاکن، نه اینه که اهل مواد هستن نه چیز. خدا را شکر. بعد ساکن خود چهارمحال هم هستی؟ بله، من خود چهارمحال ساکن هستم، شهر کرد در خدمت هستم، ولی روستامو شیخ علی خون کورنگه، شهرستان کورنگ، روستای شیخ علی خون، ولی من شهر کردم ساکنم. ما 160 کیلو آب معدنی معروفه، درسته؟ آب معدنی کورنگه، مال یه مهندس بختیاریه، مهندس داوودی کورنگه، ولی ما 160 کیلومتر با اصفهان فاصله داریم. 80 کیلومتر از اصفهان تا شهر کرد، 80 کیلومتر تا شهرستان ما کورنگ، 160 کیلو 165 کیلومتر یه اندازه هست. آقا سید، صحبت از ازدواج حاج آقا مولایی شد. من پیشنهاد میکنم برای بخش پایانی گفتمون بریم صحبت‌های حاج خانم رو هم بشنویم و بحث نون محلی و آش. من منتظرم بریم اونور که دیگه لحظه با ما بیاین بریم سمت حاج خانم و با ایشون هم گفتگوی رو داشته باشیم. لذت بخشه. میدونی چرا؟ چون بخش نون محلی و آش بختیاری رو با ما همراه باشید. چطور شد که به حاج آقا جواب بله رو گفتید؟ اصلا چه اتفاقی افتاد؟ تعریف کنید برای ما. والا من که خودم هم نمیدونم چجوری بله رو گفتم، ولی از اول مادر من مریض میشه. بعد پدر آقای مولایی طبیب محلی بود، منم اون موقع کوچیک بودم، گفت که حالا که اومدی منو درمان کردی، من این دختر رو میدم به پسرتون. دیگه از اونجا اسم این رو من دیگه بود تا من بزرگ شدم. من که بزرگ شدم هیچی دیگه، اینا آمدن خواستگاری و ما هم قبول کردیم. چه نسبتی داشتید با هم دیگه؟
مادر بزرگامون خواهر میشن. بعد پدرامون هم که نوه خاله آره از طرف پدری هم که هم همینطوره، هم دوتاشون مثلا پسر خاله میشن. از اینجا از دو طرف به هم چیزیم. بعد آخراش هم دیگه ما نمیخواستیم، یعنی نه ما که نمیخواستیم، یه کمی بینمون یه چیزی شد. مادر خدا بیامرزم به من گفت اگه تو اینه نمیخوای بگو ما همه وسیله هاش میفرستیم دیگه ازدواج نکن. ولی من خودم دیگه گفتم نه من اینو میخوام. یک دل و صد. حالا ممکنه خیلی جوونه الان براشون جالب باشه، جهیزه شما چی بوده اون موقع؟ به خدا بگم چی بود اون موقع که ما عشایر بودیم. خب مثل الان هم از این چیزای مثلا شهری و نمیدونم یخچال و تلویزیون و اینا که نبود. اون موقع ما عشایرمون که میدونی اسب داشتن، قاطر. اونا جایزی من یک قاطر بود که اونا الان که الان فکر کنم 80 آره دیگه آره 80 90 میلیون بیشتره. بعد یه فرشی بود دستباف، بعد یه دیگه ما میگیم هورجین، اون که بازم اون دستباف الان قیمتی خیلی چیزه. یه هورج و رخت خواب و نمیدونم پتو و بالشت و ظرف و اینا بودن.